غافلان همسازند، تنها طوفان کودکان ناهمگون میزاید. همساز سایه سانانند، محتاط در مرزهای آفتاب، در هیئت زندگان مردگانند. وینان دل به دریا افکنانند، به پای دارنده آتشها، زندگانی دوشا دوش مرگ، پیشا پیش مرگ، هماره زنده از آن سپس که با مرگ، و همواره بدان نام که زیسته بودند، که تباهی از درگاه بلند خاطرشان شرمسار و سرفکنده می گذرد. کاشفان چشمه، کاشفان فروتن شوکران، جویندگان شادی در مجری آتش فشانها، شعبد بازان لبخند در شب کلاه درد، با جاپایی ژرف‌تر از شادی در گذرگاه پرندگان، در برابر تندر می ایستند، خانه را روشن می کنند و می میرند. چشمها ز حیرت این صبح نابجای، خشکیده بر دریچه خورشید چارتاق، بر تارک سپیده این روز پابزای، دستان بستم را آزاد کردم از زنجیرهای خواب، فریاد برکشیدم اینک چراغ معجزه مردم، تشخیص نیم شب را از فجر در چشمهای کوردلیتان، سوئی به جای اگر مانده است آنقدر، تا از کیسه تان نرفته تماشا کنید خوب در آسمان شب پرواز آفتاب را، با گوشهای ناشنواییتان این طرفه بشنوید در نیم پرده شب آواز آفتاب را. دیدیم، گفتند خلق نیمی، پرواز روشنش را. آری، نیمی به شادی از دل فریاد برکشیدند، با گوش جان شنیدیم آواز روشنش را. باری من با دهان حیرت گفتم ای یاوه یاوه یاوه، خلایق مستید و منگ، یا به تظاهر تزویر می کنید، از شب هنوز مانده دو دانگی، ور تائبید و پاک و مسلمان، نماز را از چابشان نیامده بانگی. هر گاو گند چال دهانی آتش پشان روشن خشمی شد. این گول بین که روشنی آفتاب را از ما دلیل می طلبد. طوفان خنده خورشید را گذاشته می خواهد با اتکاب ساعت شمات دار خیش بیچار خلق را متقاعد کند که شب از نیمه نیز بر نگذشته است. طوفان خنده من درد در رگانم، حسرت در استخوانم، چیزی نظیر آتش در جانم پیچید، سرتاسر وجود مرا گویی چیزی به هم فشرد، تا قطره ای به تفتگی خورشید جوشید از دو چشمم، از تلخی تمامی دریاها در اشک ناتوانی خود ساغری زدم. آنان به آفتاب شیفته بودند، زیرا که آفتاب تنها ترین حقیقتشان بود، احساس واقعیتشان بود، با نور و گرمیش مفهوم بیریای رفاقت بود، با تابناکیش مفهوم بیفریب صداقت بود.
ای کاش می توانستند از آفتاب یاد بگیرند که بی‌دریغ باشند در دردها و شادیهاشان، حتی با نان خشکشان، و کارتهایشان را جز از برای قسمت کردن بیرون نیاورند. آفتاب مفهوم بیدریغ عدالت بود و آنان به عدل شیفته بودند و اکنون با آفتاب گونه ای آنان را این گونه دل فریفته بودند. ای کاش می توانستم خون رگان خود را من قطره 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 بگریم تا باورم کنند. ای کاش می توانستم یک لحظه، می توانستم ای کاش بر شانه های خود بنشانم این خلق بیشمار را، گرد حباب خاک بگردانم تا با دو چشم خیش ببینند که خورشیدشان کجاست و باورم کنند. ای کاش می توانستم. اگر که بیخود زیباست شب، برای چه زیباست شب، برای که زیباست شب و رود بی انحنای ستارگان که سرد می گذرد و سوگواران دراز گیسو بر دو جانب رود، یاد آورد کدام خاطر را با قصیده نفسگیر غوکان تعزیتی می کنند به هنگامی که هر سپیده به صدای هم‌آواز 12 گلوله سوراخ می شود. اگر که بیهود زیباست شب، برای که زیباست شب، برای چه زیباست. در نیست، راه نیست، شب نیست، ماه نیست، نه روز و نه آفتاب. ما بیرون زمانی استاده ایم با دشنه تلخی در گرده های من. هیچ کس با هیچ کس سخن نمی گوید که خاموشی به هزار زبان در سخن است. در مردگان خیش نظر می بندیم با طرح خنده ای و نوبت خود را انتظار می کشیم بی هیچ خنده ای. در آوار خونین گرگومیش دیگر گونه مردی آنک که خاک را سبز می‌خواست و عشق را شایسته زیباترین زنان، که اینش به نظر هدیتی نچنان کمبها بود که خاک و سنگ را بشاید. چه مردی که می گفت قلب را شایسته تران که به 7 شمشیر عشق در خون نشیند و گلو را بایسته تران که زیباترین نامها را بگوید.
و شیراهن کوه مردی از این گونه عاشق میدان خونین سرنوشت به پاشنه آشیل در نوشت. روئین تنی که راز مرگش اندوه عشق و غم تنهایی بود. آه اسپندیار مغموم، تو را آن به که چشم فرو پوشیده باشی. آیا نه یکی نه بسنده بود که سرنوشت مرا بسازد؟ من تنها فریاد زدم نه، من از فرو رفتن تن زدم. صدایی بودم من، شکلی میان اشکال و معنایی یافتم. من بودم و شدم، نزان گونه که قنچه ای گلی یا ریشه ای که جوانه ای یا یکی دانه که جنگلی. راست بدان گونه که آمی مردی شهیدی تا آسمان بر او نماز برد. من بینوا بندگکی سر به راه نبودم و راه بهشت مینوی من بزرو طوع و خاکساری نبود. مرا دیگر گونه خدایی میبایست، شایسته آفرینه‌ای که نواله ناگزیر را گردن کج نمی کند. و خدایی دیگرگونه آفریدم. دریغا شیراهن کوه مردا که تو بودی، و کوهوار پیش از آن که به خاک افتی نستوه و استوار مرده بودی. اما نه خدا و نه شیطان، سرنوشت تو را بتی رقم زد که دیگران می پرستیدند، بتی که دیگرانش می پرستیدند.